سلام دوستان، به این ویدیو حسابی خوش اومدین. توی این 10 دقیقه قراره با هم که خیلی آسون و راحت مهمترین کلماتی رو که در کالج، دانشگاه، مدرسه یا دبیرستان به کارتون میاد یاد بگیریم. حتی بعضی از این کلمات در محل کارتون هم به دردتون میخوره. پس حتی اگر سطح آ1 و ابتدایی هستین و تازه شروع به آلمانی یاد گرفتن کردین هم این ویدیو رو تا آخر ادامه بدین. حتی اگر براتون بعضی از کلمات ناآشنا یا دشوار به نظر برسه، چون حتی اینکه یک بار کلمه‌ای به گوشتون خورده باشه حسابی کمک کننده است و بهتر از اینه که تا حالا شما یک کلمه رو حتی نشنیده باشید. اگر سطح بالاتر هم هستین و احساس میکنید که این کلمات برای شما آسونه، تکرار کلمات و یادآوری دوباره در تثبیت این کلمات و این وکابولری در ذهن شما بسیار کمک کننده است. پس خوشحال میشیم که کانالمون رو لایک و سابسکرایب کنید و اگر قصد رفتن به آلمان، سوئیس، اتریش و در کل یاد گرفتن زبان آلمانی رو دارید، خوشحال میشیم اگه اون زنگوله کنار رو هم فعالش بکنید. خب بریم مستقیم سراغ ادامه ویدیو. Die Schule. Die Schule. مدرسه. Die Stunde. Die Stunde. ساعت کلاس. Die Pause. Die Pause. زنگ تفریح. Die Hausaufgaben. Die Hausaufgaben. تکالیف خانه. Haus به معنی خانه و Aufgaben به معنی تکالیفه. Aufgabe به معنی تکلیف. Langweilig. Langweilig. خسته کننده. Interessant. Interessant. جالب. سرگرم کننده. Schwer. Kompliziert. schwer. سخت. دشوار. Kompliziert. سخت. دشوار. Einfach. Einfach. آسان. راحت. Leicht. leicht. آسان. راحت. Die Prüfung. Die Prüfung. امتحان. آزمون. Bestehen. bestehen. قبول شدن. پاس شدن. Durchfallen. durchfallen. رد شدن. Die Klasse. Die Klasse. کلاس. Das Fach. das Fach. رشته تحصیلی یا موضوع درسی. Die Bildung. Die Bildung. تحصیلات. Der Abschluss. der Abschluss. فارغ التحصیلی. پایان تحصیلات. Die Klassenarbeit. Die Klassenarbeit. کار کلاسی. فعالیت کلاسی. Die Klasse به معنی کلاس و die Arbeit به معنی کار، فعالیت. Das Zeugnis. Das Zeugnis. مدرک. Die Note. Die Note. نمره. Die Noten. نمره ها. Der Lehrplan. Der Lehrplan. برنامه آموزشی. Die Physik. Die Physik. فیزیک. Die Chemie. Die Chemie. شیمی. Die Biologie. Die Biologie. زیست. Die Mathe. Die Mathe. ریاضی. Die Geschichte. Die Geschichte. تاریخ. Die Erdkunde. Die Geographie. Die Erdkunde. Die Geographie. جغرافیا. Die Literatur. Die Literatur. ادبیات. Die Kunst. Die Kunst. هنر. Die Musik. Die Musik. موسیقی. Die Fremdsprachen. Die Fremdsprachen. زبانهای خارجی. Fremd به معنی خارجی و Sprache به معنی زبانه. Sprachen جمع Sprache هستش و به معنی زبان هاست. Der Sport. Der Sport. ورزش. Die Informatik. Die Informatik.
علوم کامپیوتر. Die Ethik. دیتک. اخلاقیات یا دینی. Die Wirtschaftswissenschaft. دی ویرچافtswissenschaft. علوم اقتصادی. دی ویرچافت به معنی اقتصاد و دی wissenschaft به معنی علومه. Der Student. Die Studentin. در student. دی studentin. دانشجو. Die Schüler. در Schüler برای دانش آموز مذکر به کار میره و دی Schülerin برای دانش آموز مؤنث. Der Klassenkamerad. Die Klassenkameradin. در Klassenkamerad برای همکلاسی مذکر و دی Klassenkameradin برای همکلاسی مؤنث به کار میره. Der Lehrer. Die Lehrerin. در Lehrer برای معلم مذکر و دی Lehrerin برای معلم مؤنث استفاده میشه. Der Schulleiter. Die Schulleiterin. در Schulleiter مدیر مدرسه. دی Schulleiterin مدیر مدرسه مؤنث. دی Schule به معنی مدرسه و در Leiter به معنی مدیره. Der Sekretär. Die Sekretärin. در Sekretär منشی. دی Sekretärin منشی خانم. Der Bibliothekar. Die Bibliothekarin. در Bibliothekar دی Bibliothekarin. Der Hausmeister. Die Hausmeisterin. در Hausmeister دی Hausmeisterin. سرایدار. Der Schulberater. Die Schulberaterin. در Schulberater دی Schulberaterin. مشاور مدرسه. در Berater به معنی مشاوره. Die Schulsachen. دی Schulsachen لوازم و تحریر یا لوازم مدرسه. دی Schule به معنی مدرسه و دی Sachen به معنی وسایل و یا چیز میزه. Die Lehrmittel. دی Lehrmittel منابع تدریس. مفرد این کلمه das Lehrmittel میشه که منبع تدریسه. اینجا متاسفانه اشتباهاً به جای دی در تایپ شد. Die Schuluniform. دی Schuluniform فرم مدرسه. Der Schreibtisch. در Schreibtisch میز تحریر. Schreiben به معنی نوشتن و در Tisch به معنی میزه. Die Kreide. دی Kreide گچ. Die Tafel. دی Tafel تخته. Das Buch. Das Buch کتاب. جمع این کلمه دی Bücher کتاب ها. Der Stift. در Stift خودکار. Der Bleistift. در Bleistift مداد. Der Radiergummi. در Radiergummi پاکن. Das Heft. Das Heft دفتر. Der Spitzer. در Spitzer مداد تراش. Die Schere. دی Schere قیچی. Der Klebestift. در Klebestift چسب ماتیکی. خود چسب میشه کلیبه. Das Lineal. Das Lineal خطکش. Die Mappe. دی Mappe پوشه. Der Ordner. در Ordner کلاسور. Das Papier. Das Papier کاغذ. Das Etui. Das Etui جامدادی. Der Taschenrechner. در Taschenrechner ماشین حساب. دی تشه به معنی کیف یا جیب و رشنن به معنی محاسبه کردن، حساب کردن. Die Büroklammer. دی Büroklammer گیره کاغذ. Der Pinsel. در Pinsel قلمو. Die Buntstifte. دی Buntstifte مدادهای شمعی. Buntstift به معنی مداد شمعیه و مفرد این کلمه است. Schultasche. دی Schultasche کیف مدرسه. دی Schule به معنی مدرسه
و دی تشه به معنی کیفه. Das Klassenzimmer. Das Klassenzimmer کلاس. Das Zimmer به معنی اتاقه. Die Kantine. دی کانتینه کافتریا. Der Schulhof. Der Schulhof حیاط مدرسه. Der Hof به معنی حیاطه. Der Pausenhof. Der Pausenhof زمین بازی. Die Bibliothek. Die Bibliothek کتابخانه. Das Labor. Das Labor آزمایشگاه. Die Turnhalle. Die Turnhalle ورزشگاه سرپوشیده. Der Computerraum. Der Computerraum اتاق کامپیوتر. Der Raum به معنی اتاقه. Das Lehrerzimmer. Das Lehrerzimmer اتاق معلم یا همون دفتر. Das Direktorat. Das Direktorat دفتر مدیر. Die Aula. Die Aula سالن کنفرانس. Der Flur. Der Flur راهرو. Die Musikraum. Die Musikraum اتاق موسیقی. Der Raum به معنی اتاق. Die Räume اتاقها. Das Kunststudio. Das Kunststudio استودیوی هنر. Die Werkstatt. Die Werkstatt کارگاه. Die Toilette. Die Toilette دستشویی. Das Sportfeld. Das Sportfeld زمین ورزش. Der Schulbus. Der Schulbus اتوبوس مدرسه. Kindergarten. Der Kindergarten مهد کودک. Grundschule. Die Grundschule دبستان از کلاس اول تا ششم ابتدایی. Hauptschule. Realschule. Gymnasium. دبیرستان ها در آلمان به 3 دسته تقسیم میشن. هاپتشوله، ریالشوله و گیمنازیوم. این ترتیب بندی بر اساس سطح کیفی و علمیه. به عنوان مثال هاپتشوله از کلاس 5 تا 9 و کسایی که نمرات خیلی کمی دارند یا زیاد برای درس خوندن تلاش نمی کنن معمولاً به هاپتشوله میرن و با مدرکی که از هاپتشوله به دست میاد حتی به سختی میشه یک آوسبیلدونگ مناسب پیدا کرد. بعد از هاپتشوله ریالشوله است که میشه بعد از هاپتشوله ریالشوله رو هم ادامه بدن. از کلاس 5 تا 10 شامل میشه و گیمنازیوم که بهترین سطح دبیرستان در آلمانه از کلاس 5 تا 12 یا 13 که بهترین مدرک دبیرستانی و گیمنازیوم داره. Abitur. Das Abitur دیپلم یا به معنی امتحانای نهاییه. Ich gehe in die Schule. Ich gehe in die Schule من به مدرسه می روم. اینجا منظور به اینه که شما یا دانش آموز هستین یا در مدرسه شاغل هستید. به عنوان مثال معلم. Ich gehe zur Schule یعنی من به مدرسه می روم. پروسه رفتن و رسیدن به مدرسه است. Ich bin in der Schule. Ich bin in der Schule من در مدرسه هستم. Wann machen wir Pause? Wann machen wir Pause به این معنیه که کی زنگ تفریح میشه یا اینکه کی تایم استراحتمون میرسه، کی استراحت میکنیم. Ich mache Sport. Ich mache Sport من ورزش میکنم. Welche Stunde haben wir jetzt? Welche Stunde haben wir jetzt به این معنیه که الان چه کلاسی داریم. Hast du die Hausaufgaben gemacht? Hast du die Hausaufgaben gemacht تکالیف خونه رو انجام دادی؟ تکالیف خونه میشه die Hausaufgaben و انجام دادن تکالیف خونه میشه die Hausaufgaben machen.
Deutsch ist einfach. Deutsch ist einfach. آلمانی آسونه. Mathe ist schwer. Mathe ist schwer. ریاضی سخته. Der Unterricht war interessant. Der Unterricht war interessant. کلاس درس سرگرم کننده بود. Der Unterricht war langweilig. Der Unterricht war langweilig. کلاس درس خسته کننده بود. Ich habe eine gute Note bekommen. Ich habe eine gute Note bekommen. من نمره خوبی گرفتم. Ich habe die Prüfung bestanden. Ich habe die Prüfung bestanden. من در امتحان قبول شدم. Ich habe die Prüfung durchgefallen. Ich habe die Prüfung durchgefallen. من در امتحان رد شدم. خب ویدیوی امروز هم به پایان رسید. امیدوارم که این آموزش و این درس براتون مفید بوده باشه. برای اینکه این کلمات خیلی بیشتر و بهتر در ذهنتون پایدار بشن و کاملا ملکه ذهنتون بشن، میتونید 2 کلمه از کلمه های این درس رو انتخاب کنید، باش جمله بسازید و تو کامنت ها برامون بفرستید. بهترین و خلاقانه ترین جملات پین میشن. به امید دیدار تا جلسه های بعدی.